امشب در 24 هشدار تازه نخست وزیر اسرائیل به حزب الله لبنان. بنیامین نتانیاهو میگه در صورت ورود حزب الله به جنگ تمام عیار بیروت به غزه بدل میشه. امیدواری آمریکا به ادامه روند عادی‌سازی روابط عربستان سعودی و اسرائیل. مشاور بایدن گفته جنگ غزه نباید باعث تغییر این مسیر بشه. رئیس قوه قضاییه ایران میگه استعفای وزیر جهاد کشاورزی مربوط به پرونده 3.7 میلیارد دلاری محسنه اژه‌ای. میگه دولت هیچ فردی رو در ارتباط با فساد در واردات چای معرفی نکرده. و استقبال گرم از اعضای خانواده نرگس محمدی در اسلو. قرار یکشنبه جایزه نوبل صلح او رو به خانواده این زندانی سیاسی تحویل بدن. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. روز 62 جنگ با ادامه بمباران و عملیات زمینی ارتش اسرائیل در شمال و جنوب غزه، وزارت بهداشت تحت کنترل حماس میگه فقط در 24 ساعت اخیر 350 فلسطینی کشته و 1900 نفر زخمی شدند. در همین حال کانال 13 اسرائیل از کشته شدن یک نفر در شمال این کشور در نتیجه اصابت موشک حزب الله خبر داده. نخست وزیر اسرائیل که امروز به دیدار سربازان کشور در مرز با لبنان رفته، گفته اگر حزب الله وارد جنگ بشه بیروت به غزه و خان یونس بدل میشه. من تحت تاثیر روحیه قوی اینجا قرار گرفتم. مردم به شما افتخار میکنند. به دشمنانمان هم پیشنهاد میکنم به این روحیه توجه کنند. اگر حزب الله بخواهد وارد جنگ تمام عیار شود، بیروت و جنوب لبنان را به سرنوشت غزه و خان یونس گرفتار خواهد کرد. ما برای پیروزی مصممیم و با یاری شما پیروز خواهیم شد. بابک اسحاقی از تل‌آویو با ماست. بابک، از اورشلیم شروع بکنیم. میدونم که امروز قرار بود تعدادی از یهودیان دست راستی افراطی تظاهراتی رو اونجا انجام بدن برای اینکه میخوان ظاهرا هم مسجد الاقصی هم گنبد طلایی رو کنترلش رو از دست اردنی‌ها به دست اسرائیل بسپارن. الان 2 ساعتی از زمانی که قرار بود فرداد این 200 نفر تظاهر کننده و راهپیمایان افراطی مذهبی راستگرا از دروازه باب العمود، یعنی در پشت سر من، وارد اینجا بشن و فلسطینیان گفته بودن که این اجازه رو به اونها نخواهند داد، میگذره و هنوز ما ندیدیم که کسی در اینجا بیاد. آرامش کاملا برقراره. پلیس اسرائیل حضور چشمگیری در اینجا داشت و خیابانها را بسته بود، اما من دارم میبینم که آهسته آهسته خیابانها را هم دارن باز میکنن و ماشینها رد میشن. پلیس پیش از این گفته بود که تلاش خواهد کرد تا سازماندهان این تظاهرات را راضی بکنه که از این مکان، یعنی از جایی که بسیار پرتنش است و از محلات مسلمان نشین داخل قسمت قدیمی اورشلیم رد نشن برای اینکه برسن به دیوار ندبه. و در این حساسیت جنگ یک آتش دیگری در رابطه با شرق اورشلیم و پس از اون کرانه باختری در یکی از حساسترین نقاط خاورمیانه ایجاد نکنند. به نظر میرسه که در این راه موفق بودن و باروخ مرزل، یکی از رهبران راستگرا و افراطی در اسرائیل، که گفته بود که حتما این کار را انجام میدم و از محلات یهودی میرویم و شمع خنوکا، جشن مذهبی یهودیان را روشن میکنیم، راضی شده. در حال حاضر همانطوری که دیدیم سکوت حداقل در اورشلیم برقراره. بابک، فقط اصلاح بکنم، اول گفتگومون گفتم تل‌آویو، چون معمولا از اونجا تو رو داریم. در اورشلیم هستی الان، در نزدیکی همین محلی که تظاهرات قراره در اون شکل بگیره. بریم به سوی دیگر منطقه در غزه. وضعیت جنگی الان اونجا چطوره؟ اسرائیل امروز یک پیروزی روانی و یک شکست روانی را متحمل شد. پیروزی روانی زمانی بود که فیلم‌های صدها نفر از افراد حماس که خودشون را در شمال غزه به ارتش اسرائیل تسلیم کردن به نمایش گذاشته شد که اونها را ارتش اسرائیل در حالی که پیرنها و شلوارشون را در آورده بود سوار بر کامیون‌ها می‌کرد و دست بسته اونها را از منطقه خارج می‌کرد. این شاید
اولین نقطه پیروزی باشه که میتونه هم یک پیروزی روانی برای اسرائیل و یک شکست روانی برای حماس باشه و نشان دهنده این هستش که اسرائیل در جنگ در نوار غزه پیشروی‌های بزرگی داشته. در کنار اون شکست روانی امروز زمانی شکل گرفت که اعلام شد که پسر گادی ایزنکوت، رئیس ستاد سابق ارتش اسرائیل و یکی از وزرای دولت در اسرائیل و عضو کابینه جنگ اسرائیل که بسیار در اسرائیل شخصیت مهمی تلقی میشه، پسرش را در جنگ در غزه از دست داد. امروز گفته شد او در حالی که در اتاق فرماندهی نشسته بوده این خبر را به او دادند و این هم میتونه یک شکست روانی برای مردم اسرائیل باشه. ممنونم از تو بابک اسحاقی، خبرنگار ما در اورشلیم. یک مقام ارشد دولت آمریکا به رویترز گفته واشنگتن همچنان به دنبال عادی‌سازی روابط بین عربستان سعودی و اسرائیل. آموس هوخشتاین، مشاور انرژی دولت بایدن، گفته فکر نمی‌کنه جنگ در غزه باید باعث تغییر مسیر بشه. این در حالیه که 2 ماه پیش با آغاز جنگ بین حماس و اسرائیل، رویترز به نقل از منابعی در ریاض گزارش داد عربستان سعودی طرح عادی‌سازی روابط رو به تعلیق درآورده. این مقام دولت آمریکا گفته درگیری در غزه باید بیش از هر چیز یادآور این باشه که منطقه به سمت صلح و همکاری حرکت کنه. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از دانشگاه ویرجینیا تک از واشنگتن دی سی با ماست. خانم برادوس، شما میدونم که دارید رصد میکنید و چقدر فکر میکنید که این تحلیل درست هست که روابط عربستان سعودی و اسرائیل فارغ از آنچه که داره الان در منطقه اتفاق میفته به سوی گرمی خواهد رفت، یا فکر میکنید این ممکنه شروع یک توقف باشه برای عادی‌سازی روابط؟ برای جواب این سوال باید برگردیم به سخنان هر دو دولت، چه اسرائیل چه عربستان. اگر از عربستان شروع کنیم، وزیر سرمایه گذاری عربستان، اگر یادتون باشه خالد فلاح، 8 نوامبر برگشت گفت که این پروژه عادی سازی هنوز رو میز هست. یعنی بعد از شروع جنگ غزه بوده. یعنی طرف عربستانی هنوز هم خوشبین هست که این به نتیجه برسه، مخصوصا اینکه عربستان الان داره میگه خب این نشون میده که این جنگ غزه که چقدر ثبات و امنیت و روابط مثلا دیپلماتیک در منطقه برای توسعه براش مهمه. از نظر اسرائیلیا خب آخرین صحبتایی در مورد این موضوع شنیدیم از نتانیاهو، شنیدیم در نشستی که با ایلان ماسک داشت در اسرائیل در مورد موضوع صحبت کرد و گفت باز این پروژه هنوز رو میز هست ولی بعد از پایان جنگ و شکست حماس. یعنی اینجا نشون میده که هر دو طرف در مورد این صحبت میکنن. نتانیاهو منتظر پایان شکست و پایان حماس هست، ولی برای عربستان خب سخت‌تر هست، برای اینکه عربستان به عنوان رهبر دنیای اسلام و اینکه تمام دولت‌ها الان منتظر هستن که عربستان چه عکس‌العملی در مورد دفاع کردن از مردم فلسطین و غزه انجام خواهند داد، در چه موقعیتی قرار داره و چه کارهایی تا الان انجام داده. مثلا اگه بخوایم لیست کارهایی که عربستان تا الان انجام داده در مقابله با اسرائیل در این جنگ، خب اولین حرکتی که کرد عربستان اعلام کرد که بیاییم تحریم کنیم تسلیحات اسرائیل رو. و بعدش نشستایی که در نوامبر داشتیم سران کشورهای عربی بودن، حتی رئیسی هم شرکت کرد، این نشست رو داشتن که درخواست آتش بس فوری کردن. و بعد از اون چیزی که دیدیم علنا عکس‌العمل خاصی نبوده و حالا بماند راپورتایی که الان دارن روزنامه‌نگارا در موردش صحبت میکنن اینه که کشورهای عربی مخصوصا عربستان بعدشون هم نمیاد که اسرائیل قضیه حماس و قدرت حماس رو در غزه به پایان ببره. میدونیم که جایی که عربستان نتونست قدرتش نفوذ کنه اونجا، برای همین این آمارا داره به ما میگه که هنوز این گفتگوها و این طرح رو میز هست و به اینکه جنگ غزه کی تمام خواهد شد به نظر من دوباره اثر خواهد گرفت این گفتگوها برای تفاهمی که بین عربستان و اسرائیل که این یک باز کردن تمام درها برای به روی اسرائیل در میان دولت‌های عربی خواهد بود. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از دانشگاه ویرجینیا تک. این یک خبر فوری است. خبری فوری داریم. سنای آمریکا تصمیم گرفته ایالات متحده نظامیانش رو در سوریه نگه داره. سناتورها لایحه‌ای رو که از رئیس جمهوری بایدن می‌خواست حدود 900 سرباز آمریکایی مستقر در سوریه رو به خانه برگردونه رد کردن. این در واکنش به حملاتی هستش که از نیروهای مورد حمایت ایران به نیروهای آمریکایی در منطقه به خصوص در سوریه صورت میگیره.
در همین حال ساعتی پیش آمریکا تحریم‌هایی را علیه 13 فرد و نهاد به اتهام انتقال $10 میلیون ارز خارجی به حوثی‌ها از طریق فروش و حمل کالاهای ایرانی وضع کرد. وزارت خزانه‌داری در بیانیه گفته که سپاه از این طرح که شامل شبکه پیچیده‌ای از مبادله در چندین کشور از جمله یمن و ترکیه است حمایت می‌کند. در این بیانیه آمده که نتیجه این حملات مختل کردن امنیت دریایی و تهدید تجارت بین‌المللیه. گروه 7 هم گفته دلایلی داره که نشون میده جمهوری اسلامی پشت حملات حوثی‌ها به کشتیرانی بین‌المللی در دریای سرخ. کاخ سفید هم در بیانیه نوشته بایدن و سران کشورهای گروه 7 در دیداری آنلاین حملات حوثی‌ها را محکوم کردند و در مورد امنیت دریایی در منطقه خاورمیانه گفتگو. شهرام خلدی استاد تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل در دانشگاه واترلو از آنتاریو. با مسائل خلدی به نظر میاد که آرام آرام داره زنگ خطر برای آمریکایی‌ها خیلی بیشتر از گذشته در مورد حوثی‌ها به صدا در میاد، اینطور نیست؟ بله دقیقا همینطوره و همونجوری که حضرت عالی دفعه پیش که صحبت کردیم فرمودید که آیا این یک بردباری استراتژیک هست یا یک بردباری تاکتیکی، به نظر میرسه که مجموعه این عوامل به علاوه همین لایحه‌ای که سنای آمریکا در مورد نگه داشتن نیروهای آمریکایی در سوریه تصویب کردن نشون میده که دارن هم از درون کاخ سفید هم از بیرون کاخ سفید فشار میارن به آقای بایدن که یک حرکتی انجام بده و این بردباری استراتژیکی خودش رو به نظر من به پایان برسونه. چه معنی به نظرتون رو زمین خواهد داشت تحریم‌های این چنینه؟ آیا هیچ نتیجه ملموسی هم ازش خواهیم دید؟ بله، عرض کنم به حضورتون که من از مجموعه ملاقات هایی که ما از ژانویه گذشته به این طرف با یک گروه دیگه از کارشناسان با معاون نخست وزیر کانادا و وزیر دارایی کانادا داشتیم درباره تحریم های مالی و تحریم های این گونه ای، یک چیزی که از گفتگو با آسیستان ها و دستیارهاشون متوجه شدم این هستش که یکی از دلایل این که این گروه 5 چشم یعنی استرالیا، بریتانیا، کانادا، آمریکا گاهی اوقات اجازه میدن این فعالیت‌های مالی ادامه پیدا بکنه، این هست که دارن ازش استفاده میکنن برای اینکه سرنخ فعالیت‌های خطرناکتر رو پیدا بکنن. منتها یک اشتباهی که بقیده من یا یک خطر یا ریسکی که این حرکت در واقع در برداره این هست که گاهی اوقات در واقع اون خط و در واقع رد پا رو گم میکنن و به نظر من حالا این دیدگاهیه که مقامات امنیتی دارن که ما اجازه میدیم این شبکه‌های در واقع عرض کنم به حضورتون تبهکاری مالی ادامه بدن فعالیتشون رو، اون وقتی که کارت به استخوان رسید جلوشون رو میگیریم. ولی همونجوری که من و دیگر کارشناسان ایرانی که با مقامات کانادایی صحبت کردیم یادآوری کردیم، شما همیشه موفق نمیشید که رد پای اینها رو تا آخرین لحظه حفظ بکنید و اینها ممکنه مرتکب اعمال شیطنت‌آمیزی بشن. فقط جناب فرزاد عزیز من یه نکته رو عرض بکنم، یک کنوانسیونی وجود داره که در پی حملات فلسطینی‌ها در دریای مدیترانه انجام در واقع تصویب شد در سال 1988 درباره مبارزه با اعمال خطرناک و غیر قانونی در واقع راه‌های دریایی و همه مقامات امریکایی این رو میدونن، کشورهای درجه یک که گروه 7 هم این رو دارن و در پی دزدی‌های دریایی که در سومالیه اتفاق افتاد این به اجرا در اومد. دولت بایدن هیچ احتیاج به اجازه از کنگره یا هیچ چیز دیگه‌ای نداره برای اینکه اقدام بکنه و من واقعا نمیتونم درک بکنم که چرا آقای بایدن الان که به خصوص گفتگو در مورد گروگان‌ها به بن‌بست رسیده و مشخصه که حماس گروگان‌ها رو آزاد نخواهد کرد، یک در واقع ضربشستی به حوثی‌ها یا به سپاه پاسداران که پیروز فکر می‌کنم بود که دو تا کشتی رو توقیف کردن نشون نمیده. ممنونم از شما شهرام خلدی استاد تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل دانشگاه واترلو از آنتاریو. خب برگردیم به خبر فوری که لحظاتی پیش بهتون گفتم. سنای آمریکا تصمیم گرفته آمریکا نظامیانش رو در سوریه فعلا نگه داره. سناتورها لایحه‌ای رو که از رئیس جمهور بایدن می‌خواست حدود 900 سرباز آمریکایی مستقر در سوریه رو به خانه برگردونه رد کردن. آرش علایی از کنگره
آمریکا به ما پیوسته. اگر اشتباه نکنم سناتور رند پال بود که این طرح رو پیشنهاد داده بود. سناتور رند پال سناتوری است که یه بار صحبت می‌کردیم با هم دیگه. یکی از لقب‌هایی که ایشون داره جوجه اردک زشت حزب جمهوری خواست. در واقع یک وصله ناجور در حزب جمهوری خواه تنها کسی است که مخالف حضور نظامی آمریکا در منطقه خاورمیانه و دیگر کشورها از. پارسال هم ایشون یک لایحه دیگری آورده بود برای اینکه 1100 سرباز آمریکایی که در کشور نیجر مستقر هستند رو بخواهد خارج کند. امروز هم حدوداً 1-2 ساعت پیش ایشون لایحه‌ای رو آورد در صحن علنی مجلس سنا به رأی گذاشت. با اکثریت بسیار بالایی رد شد. در این تا لایحه خواسته بود 900 آمریکایی خارج شن، به خاطر که ایشون گفت مشخصی است مأموریت این 900 سرباز چیست. ایشون گفت کاخ سفید ادعا می‌کند که این سربازان برای اینکه جلوگیری کنند از ظهور دوباره داعش در اون منطقه هستند، اما می‌دونیم که این سربازان آمریکایی به طور مرتب تحت حملات نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی هستند و به قول ایشون دیگه وقتی ندارن و فرصتی نخواهند داشت که بخوان مأموریت خودشون انجام بدن. فقط تبدیل به سیبل شدن. بهتر است که این نیروها رو برگردونیم همه رو به امریکا یا حداقل به پایگاه‌های دیگری که در بقیه جهان دارد. میچ مک‌کانل رهبر اقلیت با مخالفت در صحنه علنی مجلس با این لایحه گفت این یک هدیه بزرگ به آیت الله خواهد بود، باعث خواهد شد که یک جبهه دیگری هم در شمال اسرائیل حزب الله ایجاد کند. و در مورد هوتی ها هم در کنگره آمریکا هنوز یواش یواش کار به استخوان رسیده است. دیروز هم من از سناتور جمهوری خواه ران جانسون سوال کردم در مورد سیاست و استراتژی دولت بایدن در قبال هوتی ها. آقای سناتور ران جانسون به من چنین گفت: نه، من از واکنش دولت بایدن در دریای سرخ راضی نیستم. دولت بایدن جمهوری اسلامی رو نوازش میکنه. اونها دارن کاری رو میکنن که دولت اوباما انجام داد. میلیاردها دلار از طریق لغو تحریم ها و چیزهای دیگه به بزرگترین حامی تروریسم سرازیر شده. من فکر میکنم ضعف دولت بایدن جهان رو آشفته کرده. و بعد هم با یکی از سناتورهای دموکرات صحبت کردم، آقای بن ری لوهن، که ایشون هم از مدافعان دولت بایدن هست، اما به نظر نمیاد خیلی لحنش با جمهوری خواهان در این زمینه فرق بکنه. ایشون گفت اگر هوتی ها یا جمهوری اسلامی به کشتیرانی آمریکایی حمله کنند، امریکا پاسخ نظامی محکم خواهد داد به این مسئله. و الان هم داریم میشنویم از مقامات مختلف در کنگره آمریکا و متحدین ایالات متحده در دریای سرخ میخواهند حضور نظامی خودشون رو افزایش بدن برای اینکه امنیت کشتیرانی رو تامین بکنند. ممنونم از سارش علی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. رئیس قوه قضاییه جمهوری اسلامی میگه دولت ابراهیم رئیسی هنوز هیچ مقام دولتی متخلفی رو در ارتباط با پرونده فساد واردات چای به دستگاه قضایی معرفی نکرده. غلام حسین محسنی اژه‌ای گفته قوه قضاییه به پرونده تمامی افراد متهم بدون توجه به مقام اونها رسیدگی میکنه. آقای اژه‌ای با اشاره به اعلام دولت مبنی بر برکناری 60 فرد متخلف گفته تا به حال این افراد به قوه قضاییه معرفی نشدند. او همینطور ارتباط استعفای جواد ساداتی نژاد وزیر جهاد کشاورزی رو با فساد 3.7 میلیارد دلاری در پرونده واردات چای تایید کرد. ابایی از اینکه اگر یک تخلفی انجام شد مردم ما بدونن نداریم. هر کسی که ثابت شد در هر مقامی که هستش مطمئن باشه که انشالله رسیدگی خواهیم. این خواست دولت گفت که ما گزارش رو دادیم به قوه قضاییه برخورد میکنه. من مطمئنا به شما بگم قوه قضاییه برخورد خواست. اما البته اینم اضافه بکنم هنوز هیچ مدیر متخلف دولتی به ما معرفی نشده. مهدی مهدوی آزاد روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از بن آلمان به ما پیوسته. آقای مهدوی آزاد، بالاخره ساختار جمهوری اسلامی با فسادهای این چنینی بسیار تنیده است. چقدر ممکن هستش که از داخل چنین سیستمی بشه امیدوار بود به مبارزه با فساد؟ بله، ببینید هنوز هیچی نشده. بین دولت و قوه قضاییه دعوا شده سر اینکه پرونده چای گیت، پرونده چای دبش چی بوده، داستانش کی گرفته و چی بوده. همین امروز آقای محسن اژه‌ای شما خبرش رو خوندید، معنای صریح حرفای اون هستش که داره تکذیب میکنه ادعای دولت رو. آقای محسن اژه‌ای گفتش که پرونده چای دبش اولا در پرونده نهادهای دامی کشف شد
بعد دوم میگه سازمان بازرسی بعد از کشف ورود کرد. سازمان بازرسی متعلق به در واقع قوه قضاییه است. رئیسش همین آقای ذبیح الله خداییان سال 1400 توسط آیجی منصوب شد، آبان 1400. خیلی روشن آیجی میگه سازمان بازرسی ورود کرد. بعد میگه دولت کسی تا حالا معرفی نکرد، هیچ کم بازرسی نشده. یعنی معنی سریش اینه که دروغ میگه. خود آقای ذبیح الله خداییان هم امروز مصاحبه کرده، توضیح میده. او البته حرف دولت رو سعی نکرده انکار بکنه، ولی توضیح میده که سازمان بازرسی کشور یعنی او، یعنی قوه قضاییه این ماجرا رو کشف کردن و پیگیری کردن. این در مقابلش با ادعاهای دولت هستش که میگه نخ ما کشف کردیم، ما پیدا کردیم. بعد تازه شما میفهمید نه تنها اینا دروغه، بلکه تمام تبلیغاتی که در موردش میکنن در مورد نقش دولت‌های قبلی و غیره همش دروغه. آقای مهدی نصیری مدیر مسئول اسبق کیهان که توسط خامنه‌ای منصوب شده بود، نزدیک به او هست و سال‌هاست انتقادات خیلی جدی مطرح میکنه و در شاید یک دو سال اخیر دیگه کامل میگه من از حکومت جدا شدم، انتقاد بسیار جدی مطرح میکنه و ساکت نشدنش نشونه که آدم سالمی بوده، وگرنه ساکت میشد. تا حالا یه نوشته جالبی داره به عنوان ولایت مطلقه و چایگیت. توی اون دیگه من وقت نمیشه توضیح میده که چی شد از جمهوری اسلامی جدا شد، از ولایت فقیه جدا شد. توضیح میده، میگه داستان از ابتدا از اینجا شروع شد که من پرونده‌های مربوط به فساد میدادم به علی خامنه‌ای و بیت او. اونها در ظاهر میگفتن آفرین، اما پیگیری نمیکردن. میگه بعد من به جایی رسیدم که فهمیدم اینها مسئله مبارزه با فساد رو به عنوان زینت و پوز و جذب محبوبیت میخوان و ماها در واقع زینت، در واقع به قول ماها میشه مترسک بازیگر عروسک این بازی است. میگم من نمیخواستم عروسک گردانی باشم. نقل مضمون عرض میکنم و نهایتا نتیجه‌ای که میگیره میگه که تمام این پرونده ها از جمله پرونده چای دبش و غیره اینها محصول قدرت استبدادی، محصول حکومت ولایت فقیه، ساختار ولایت فقیه و دستگاه‌های نظامی و امنیتی علی خامنه‌ای است. و در واقع توی همینجا پیش بینی هم میکنه، میگه حالا خواهیم دید توی همین پرونده هم چه بازی‌هایی در میارن، آخرش جمع جورش میکنن. من پیشنهاد پیش بینیم همینه، این ساختار نمیخواد و نه میتونه با این چنین فسادهای مبارزه کنه. با فساد سطح پایین میخواد، دوست داره مبارزه کنه، منتها خب نمیتونه، به این خاطر که نیروهای سطح پایین حکومت هم سهم خودشون رو از سفره انقلاب میخوان. وقتی که میبینن از مراجع تغییر تا سردارای سپاه دارن غارت میکنن، نیروهای سطح بالا رو ساختار نمیخواد باشون مبارزه کنه، چون بخش از همین فساد میرسه به خود حکومت، به سپاه قدس، به روحانیون، باش حوزه علمیه میسازن. اینی که محمد یزدی از صادق لاریجانی رئیس سابق قوه قضاییه پرسید اون کاخ تو به عنوان حوزه علمیه از کجا آوردی؟ این پول از همین جهان بیاد. برای این خیلی جواب شما منفی است. او حکومت نمیخواد و نمیتونه با اینجور پرونده ها مبارزه کنه و این پرونده هم خواهیم دید که سنبلش خواهد کرد. ممنونم از شما مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از برن آلمان. اعضای خانواده نرگس محمدی برای دریافت جایزه صلح نوبل او وارد شهر اسلو شدند. جایزه صلح نوبل روز یکشنبه به فرزندان نرگس محمدی اهدا میشه. این فعال حقوق بشر در حال حاضر در زندان اوین زندانی. کیانا و علی رحمانی فرزندان نرگس محمدی بعد از ورود در فرودگاه بیانیه‌ای رو خوندن و تقی رحمانی همسر نرگس محمدی هم به ایران اینترنشنال گفت خواسته نرگس محمدی اینه که جامعه جهانی و نهادهای بین‌المللی در مقابل اعدام‌ها در ایران بایستند. اساساً در زندان هست برای آزادی، دموکراسی، برابری مدنی و کسی که برای آزادی و دموکراسی و برابری مدنی هست سعی باید بکنه موانع این راهو کم کنه. جمهوری اسلامی با اعدام، زندان، بیکار کردن و مجازات فعالان مدنی و سیاسی مبارزه رو در ایران سخت کرده. باید این صدای یک نوبلیست باید در جهتی باشه که بشه این هزینه ها رو برای مبارزه آورد پایین. این به نظر من خواست نرگس هست. جزئیات بیشتر از همکارم مهران عباسیان در اسلو. سومین روز هفته حقوق بشر در اسلو قراره روز یکشنبه 10 دسامبر جایزه نوبل صلح 2023 به نرگس محمدی اهدا بشه، اما نرگس محمدی همچنان در زندانه. کمیته نوبل صلح در نروژ تصمیم گرفته این جایزه رو روز یکشنبه به خانواده نرگس محمدی اهدا بکنه. امروز خانواده نرگس محمدی، همسر و 2 فرزند او وارد فرودگاه شهر اسلو شدند و مورد استقبال خانم اندرسون رئیس کمیته نوبل صلح قرار گرفتند. بعد از اون یک کنفرانس مطبوعاتی برای خانواده خانم محمدی برگزار کردند. کیانا و علی فرزندان خانم محمدی به زبان فرانسه بیانیه‌ای خوندن. کیانا به این اشاره داشت: ما آگاهیم که این لحظه‌ای تاریخی برای مردم ایران و برای زنان ایرانی است که در خط مقدم خیزش مردمی علیه حکومت ظالم جمهوری اسلامی ایستادند. علی هم گفت این جایزه پاداش عزم و شجاعت مردم ایرانه که امروز برای حقوق خود و ارزش‌هایشان می‌جنگند.
و علی در ادامه گفت مردم ایران هرگز تسلیم ظلم نمی‌شوند. در طی این یک هفته‌ای که در شهر اسلو سمینار نشست و گرد همایی‌های مختلف برگزار میشه، تمام این نشست‌ها مربوط به مسائل حقوق بشری در ایرانه. امشب هم اینجا در یکی از سینماهای شهر اسلو فیلمی به نام 7 زمستان در تهران در حال اکرانه و بعد از فیلم قرار یک نشست با کارگردان و فعالین حقوق بشری برگزار بشه. این فیلم زندگی ریحانه جباری، یک مستند درباره ریحانه جباری. در روزهای آینده در شهر اسلو شاهد تجمع‌ها، گرد همایی‌ها و همچنین نمایشگاه خانواده دادخواهان هستیم. روز یکشنبه جایزه نوبل صلح 2023 به خانواده نرگس محمدی اهدا میشه. خانم محمدی پنجمین برنده جایزه صلح نوبل که در زمان اهدای جایزه در زندانه. جایزه‌ای که گفته میشه کارشناسان این گونه نام او رو میبرند که جایزه‌ای که دیکتاتورها از او متنفرن. مهران عباسیان، اسلو. به گزارش گلوبال نیوز، روح الله فیروزنا، مهندس کامپیوتر که شرکت دوربین‌های امنیتی و حفاظتی در استان فارس داشته، در آستانه اخراج از کانادا است. گزارش گفته 3 نفر از اعضای هیئت مدیره شرکتی که آقای فیروزنا مدیر و سهامدارش بوده، از کارکنان وزارت اطلاعات بودند. در شرکت دیگری که در زمینه انرژی خورشیدی فعالیت داره هم اسم فیروزنام در کنار محمد نجات، فرمانده عالی رتبه سپاه، دیده میشه. فیروزنام با خانواده‌اش در سال 2018 از سفارت ترکیه ویزای توریستی کانادا را گرفته و بعداً تلاش کرده در این کشور بمونه. روح الله فیروزنام که دوران سربازیش رو در نیروی دریایی سپاه گذرونده و حالا نسبت به حکم استردادش اعتراض کرده، مدعی در صورت برگشت جانش در خطره، ادعایی که در مراحل مختلف رد شده. شرکتی که فیروزنام سهامدارش بوده، دوربین‌های امنیتی زندان‌ها، پلیس و مراکز وزارت اطلاعات در استان فارس رو نصب کردند. حکم استرداد او بعدتر در دادگاه فدرال هم تایید شده. حالا در آخرین تلاش او در 27 نوامبر درخواست بازنگری و دریافت $10,000 هزینه دادرسی رو داده. در گزارش گلوبال نیوز اومده که او و وکلاش به هیچ تماسی پاسخ ندادن و معلوم نیست که در خاک کانادا حضور داره یا نه. همکارم کامران ملکپور از ونکوور با ماست با جزئیات بیشتر در مورد این پرونده. فردا جان، سلام به شما و مخاطبان 24. در مورد آقای روح الله فیروزنا، من چون اسم شرکتشون در گزارش گلوبال نیوز نیامده، اما طبق اسنادی که در دادگاه موجود هستش اسم شرکتشون شهر ارتباط شیراز بوده. 3 تن از اعضای هیئت مدیرهشون طبق مدارکی که سیستم‌های امنیتی کانادا به دادگاه ارائه کردن عضو وزارت اطلاعات بودند. فعالیت این شرکت‌ها در مورد نصب دوربین‌های امنیتی در مراکز اطلاعاتی، مراکز پلیس و زندان‌های استان فارس بوده. سالها به این فعالیت مشغول بودند. آقای فیروزنام در سال 2018 به همراه خانواده به ترکیه، به سفارت کانادا در ترکیه مراجعه میکنه. اونجا درخواست ویزای توریستی میکنه. در علت سفر ازش میپرسن چرا میخوای بری کانادا؟ میگه برای گردش. بعد زمانی که ایشون میاد اینجا درخواست تبدیل وضعیت توریستیش به اقامت دائم میکنه که از اونجا درگیری با سیستم مهاجرت آغاز میشه و یکی از مسائلی که مطرح شده این هستش که دفاعیات آقای فیروزنام هست، چون آقای فیروزنام در چند مرحله درخواست اقامتش در کانادا مردود شده و نهایتا در ابتدای سال 2023 دستور دیپورت ایشون صادر شده که میدونیم که 2 هفته قبل ایشون آخرین شانسی که داشته که دفاع کنه از خودش رو فایل کرده به دادگاه. در مراحل مختلفی ایشون از خودش دفاعیات مختلف انجام داده. در IRB همون جایی که قرار هست مقامات جمهوری اسلامی همون 10 نفر هم به اونجا ارجاع شدن که باید از خودشون دفاع کنن. ایمیگریشن رفیوجی بورد، اونجا کمیسیون پناهندگان و مهاجران، در اونجا دفاع میکنه که من اگر تحت تعقیب قرار بگیرم من اگر برگردم به ایران تحت تعقیب خواهم بود و جونم در خطر هست. موضوعی که بعدها در مراحل مختلف 2 بار در IRB و بعد در دادگاه فدرال کانادا مردود اعلام میشه و اعلام میشه که آقای فیروزنام حقیقت رو در مورد بازگشتش به ایران نمیگه. در یه مرحله بعدی وقتی مراحل دادگاه پیش میره ایشون ادعا میکنه که اطلاعی از این که شرکاش چه شغلی داشتن و چه فعالیت‌هایی داشتن نداشته، که این رو هم دادگاه رد میکنه.
بعضی از شرکایشون همونطور که گفتی در یه شرکتی که مربوط به انرژی های خورشیدی هست، به جز شرکت شهر ارتباط شیراز، ایشون با سردار نژاد یکی از فرماندهان عالی رتبه سپاه پاسداران شریک بوده و دادگاه قبول نکرده که یه کسی در ایران با ایشون شریک باشه و ندونه شغل این فرد چی بوده. در هر حال آقای فیروزنام به هیچ پاسخی هیچ تماسی پاسخ نمیده و گلوبال نیوز هم اعلام کرده که نمیدونه ایشون در داخل خاک کانادا هست یا کانادا رو ترک کرده. من این رو اضافه کنم که موضوع آقای فیروزنام ربطی به اون 10 نفر مقامات عالی رتبه جمهوری اسلامی که 9 نفرشون در حال حاضر در خاک کانادا هستند و پروندهشون به تازگی توسط آژانس امنیت مرزی کانادا به IRB ارجاع شده نداره. ایشون پروسش از چند سال قبل شروع شده. بیشتر به نظر میرسه زمانی که برای تغییر ویزای توریستیشون به اقامت اقدام کرده، در سکیوریتی چک متوجه سوابق ایشون شدن و سیستم امنیتی کانادا اطلاع رسانی کرده به سیستم مهاجرتی و پرونده دیپورت ایشون از اونجا آغاز شده. ممنونم از شما کامران ملکپور، همکارم از ونکوور کانادا. کالج اوبرلین در اوهایو بالاخره کلاس‌های درس محمد جعفر محلاتی سفیر پیشین ایران رو در سازمان ملل و استادیار فعلی این کالج تا زمان نامشخص تعلیق کرده. سخنگوی کالج اوبرلین به ایران اینترنشنال گفته که محلاتی از روز 7 آذر به مرخصی اداری نامحدود فرستاده شده، اما به دلیل توقف تدریس او اشاره نکرده. نیویورک پست نوشته محلاتی یک فرد یهودی ستیز و خواهان نابودی اسرائیل. به گفته این روزنامه او از فتوای آیت الله خمینی در مورد سلمان رشدی حمایت کرده و اخیراً هم اسنادی از او فاش شده که نشون میده محلاتی در سال 1990 و زمانی که استادیار دانشگاه کلمبیا بوده متهم شده که در ازای رابطه جنسی به یک دانشجوی فارغ التحصیل که 11 سال کوچکتر از او بوده نمره قبولی داده. در طول 2 سال گذشته لادن بازرگان و شمار دیگری از خانواده‌های دادخواه دهه 60 کارزاری برای اخراج محلاتی به راه انداختند. خود لادن بازرگان فعال سیاسی و حقوق بشر از اسلو به ما پیوسته. خانم بازرگان، چقدر این تعلیق نامحدود رو موفقیتی می‌بینید در کارزارتون؟ والا میگن از خرس مویی هم غنیمت است. جوری که دانشگاه اوبرلین با ما رفتار کرده همین هم پیروزی بزرگیه، ولی ما از پا نخواهیم نشست و درخواست ما از دانشگاه اوبرلینه که یک مرکز یادبودی برای جانباختگان دهه 60 ایجاد بکنه و حتما تمام پرداخت‌ها به محلاتی رو قطع بکنه، چون کماکان با وجود تعلیق تدریس بهش بازنشستگی و حقوق تعلق میگیره. ارائه با دانشگاه و پاسخ اونها معمولا به شما چه است در مورد اتهاماتی که شما مطرح میکنید؟ هرگز حاضر نشدن هیچ پاسخی به ما بدن و با ما وارد صحبت بشن و ما در اطلاعی هم که صادر کردیم مجددا از اینها خواستیم که با خانواده ها ملاقات بکنن و انتظار ما اینه که همینطور کرسی های درسی در رابطه با جنایت های رژیم در ایران بذارن، حالا که اینها 20 و چند سال یکی از لابی های رژیم جمهوری اسلامی رو، یکی از اپولوژیست ها رو استخدام کردن و به سمپاشی افکار دانشجویان پرداختن، حالا هم وظیفه‌شونه که برای 20 و چند سال حداقل در مورد جنایت های رژیم کسی رو استخدام کنن که تدریس کنه. به نظر میاد دلیل تعلیق ایشون ظاهرا مستقیما ربطی به کارزار شما نداشته، اتهامات دیگری هم علیه ایشون مطرحه. متاسفانه مقاله آقای بنبرد و ایزابل جانسون طوری که منتشر شد همه رو به اشتباه انداخت. یک روز قبل از اینکه ما از دانشگاه در رابطه با این مسئله رابطه جنسی سوال بکنیم، دانشگاه تصمیم گرفت که این آقا رو به این بلا رو به سرش بیاره و در نتیجه دانشگاه هنوز در رابطه با این رابطه جنسی چیزی نمیدونست. و همونطور که خودتون میدونید در آمریکا نمیشه کسی رو برای یه جرمی که 27 سال پیش در یه جای دیگه انجام داده حالا اینجا محکومش کرد. اون اتفاقی که براش در دانشگاه کلمبیا افتاده بود، دادگاه مختومه اعلام شد. برای اینکه خارج از دادگاه دانشگاه کلمبیا با اون خانم به توافق رسید و یه پولی به اون خانم داد، ازش خواست که هرگز راجع به این مسئله صحبت نکنه، با اینکه وسایل نامه‌های دادگاه علنی بود. اما که ما با دادگاه تماس گرفتیم، هزینه پست رو کپیش دادیم و 400 خورده صفحه رو گرفتیم و مطالعه کردیم و این مقاله‌ای که نوشته شده نتیجه اون تلاش هاست. ولی در صورت دانشگاه هنوز راجع به این نمیدونست، چون ما حدود 4 ماه روی این خبر نشسته بودیم، منتظر بودیم که نشریه‌ای پیدا بکنیم که حاضر بشه راجبش صحبت بکنه، چون همون که گفتم خبر قدیمی بود و می‌خواستیم ببینیم آیا حاضر اون خانم بیاد و خودش مستقیما با میدیا صحبت کنه. من 4 بار باهاش تلفنی صحبت کردم، یه اطلاعات دیگه ازش گرفتم، ولی متاسفانه قبول نکرد که با میدیا صحبت کنه و ما دیگه خبر رو فرستادیم بیرون. ولی من بیشتر فکر می‌کنم که دلیل اخراج ایشون یکی فشارهای ما بود و دیگری هم تلاش‌های خانم
ملیسا لندا که اون هم از فارغ التحصیلان دانشگاه اوبرلین در تظاهرات اول ما سخنرانی کرده از افراد کمپین ماست و اون مدارک جمع کرده بود که معلاتی در کلاس‌های درسش از حماس هواداری میکنه و 3 سال پیش این شکایت خودش رو به وزارت آموزش و پرورش آمریکا داده بود و وزارت آموزش و پرورش آمریکا در ماه سپتامبر خبر داد به ما که داره تحقیقات میکنه راجع به این مسئله و محلاتی و فکر میکنم مجموعه همه اینها باعث شد که دیگه دانشگاه تصمیم بگیره که جام زهر رو بنوشه و لااقل البته امسال هم اصلا بهش اجازه تدریس نداده بودیم، 1 ساله که اجازه تدریس نداره، ولی دیگه به طور کاملا اسمش رو هم از روی وبسایت برداشتن و گفتن که تا حد نامعلوم رفته. البته خودش نقشه داره که دانشگاه رو سو کنه، حالا ببینیم به کجا میرسه. ممنونم از شما. لادن بازرگان، فعال سیاسی و حقوق بشر از اسلو. امیرحسین مرادی و علی یونسی، 2 دانشجوی زندانی، در پیامی به مناسبت روز دانشجو گفتند که پتانسیل و نقش تاثیرگذار دانشجوها مایه هراس حکومت شده و جمهوری اسلامی که برای بقا دوگانه ترس و یأس رو در جامعه ایجاد کرده شاید بتونه چند روزی بیشتر زنده بمونه، اما با این همه قیام مردم در راه. این 2 دانشجوی نخبه دانشگاه صنعتی شریف که نزدیک به 3 ساله به حکم دادگاه انقلاب در زندان به سر میبرند، در این نامه که به مناسبت روز 16 آذر ماه روز دانشجو منتشر شده گفتند دانشجویان پارسال نشون دادن که در بخش مهمی از قیام و تحولات بعد از اون هستند و امروز هم به عنوان یک قشر جوان و آگاه میتونن پایان بخش تردیدها باشند. مهدی عربشاهی، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن، اینجا در استودیو به ما پیوسته. چقدر فکر میکنید که از پیام هایی که اونها منتشر میکنن میتونه تاثیرگذار باشه برای موج دیگری از اعتراضات در به خصوص فضای دانشگاهی؟ بله، درود به شما و همه بینندگان. من ابتدا 70مین سالگرد 16 آذر هستش، دارم میخواد یه تقدیری بکنم از همه کسانی که در این سالها به عنوان فعال دانشجویی اومدن، تلاش کردن، هزینه‌های زیادی دادن با زندان، با هزینه‌های مختلفی که وجود داشته و همینطور دانشجویانی که امروز دانشگاه هستن. واقعیت این هستش که به هر حال این نامه‌ای که این 2 دانشجو دادن نامه بسیار مهم و شجاعانه است، اونم از درون زندان وقتی میان این صحبت‌ها رو مطرح می‌کنن. من امروز بیانیه‌های خیلی خوبی هم خوندم از گروه‌های مختلف دانشجویی در دانشگاه‌های مختلف کشور که نشون میداد که بحث‌های فکری خیلی خوبی در دانشگاه در جریان هست. برای همه میدونیم بعد از اون فضایی که سال قبل در دانشگاه شاهد بودیم، یعنی اون جریانی که شکل گرفت و اون حالت که جنبش دانشجویی به نوعی زنده شد و یکی از پایه‌های اصلی جنبش زن زندگی آزادی شد. خیلی وقتا ما می‌دیدیم که روزهای مختلف دانشگاه‌های مختلف در واقع این مشعل رو روشن نگه می‌داشتن، ولی خب بعد از اون حکومت هم سرکوب خیلی سنگینی رو دانشگاه گذاشت، یعنی سرکوب بسیار شدیدی شد، از طرق مختلف زندان کردن، کمیته‌های انضباطی، محرومیت از تحصیل و الان اخباری داریم که دوربین‌هایی که در دانشگاه‌ها نصب کردن برای تشخیص چهره، کسانی که تذکر حجاب میدن، تماس‌های مکرری که گرفته میشه از کمیته انضباطی حراست با خانواده دانشجویان که تهدید بکنن اونها رو. برای فضا رو خیلی بستن و خب امسال به واقعیت اینه که فرصت عملی برای تجمعات، اعتراضات دانشجویی نبود، ولی چیزی که نشون میده وقتی اون دنبال میکنیم گروه‌های مختلف دانشگاه رو، بحث‌ها بین خود دانشجویان در جریان، یعنی مشخص که دارن فکر میکنن چه چاره‌ای باید برای این وضعیت اندیشید و دنبال طرحی هستن که بشه در چنین فضای فعالیت کرد. من فکر میکنم که برای جنبش دانشجویی علیرغم این سرکوب‌ها به حیات خودش ادامه میده و مترصد فرصتی خواهند بود که دوباره بتونن اون اعتراضات و اون کنش‌های خیلی باشکوهی که پارسال داشتن رو ادامه بدن. فکر میکنید که رویکرد حکومت چه خواهد بود در مقابله با چهره‌های این چنینی؟ چون مثلا دیدیم دیگه بعضی‌ها رو سعی کردن بعد از نزدیک 1 سال از تظاهرات با قید وثیقه یا به اشکال مختلف آزاد بکنن، هرچند بسیاری دیگر در داخل زندان هستن. فکر میکنید که سعی خواهند کرد که مثلا با قید وثیقه بعضی رو آزاد بکنن تا یک آرامش نسبی صورت بگیره در داخل حکومت، یا همچنان به سرکوب بیشتر ادامه میدن؟ این حکومت 2 تا مرحله همیشه داره. یکی در واقع اون سرکوب عریانه که ما میبینیم که به هر حال میاد سعی میکنه که اون هراس افکنی بکنه در جامعه، در نیروهای سیاسی، ولی به هر حال یه فازی هم داره گاهی اوقات بعد از اینکه از اون سرکوب میگذره یه مقدار خیالش راحت‌تر میشه، وارد فاز تثبیت و کنترل بیشتر میشه. الان به نظر من به هر حال خودش در اون موقعیت میبینه که داره سعی میکنه که اون سرکوب لخت رو یه خود به یه سرکوب
پوشیده‌تری تبدیل بکنه، کنترل رو خیلی زیاد بکنه، یعنی به یه شکلی که اساساً اجازه ندن تغییری و اون حرکتی در داخل دانشگاه‌ها شکل بگیره، اعتراضی شکل بگیره. الان در اون مرحله هستن، یعنی تمام منابع خودش رو حکومت گذاشته روی کنترل دانشگاه‌ها و جریان‌های دانشجویی که ممکنه شکل بگیره. اینا رو می‌خواد در نطفه خفه بکنه و اجازه نده این اتفاق بیفته. فکر می‌کنم که الان برنامه به این سمت رفته و روی این دارن کار می‌کنن. ممنونم از شما مهدی عربشاهی، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن. چهارمین دور از مناظره نامزدهای جمهوری‌خواهان برای انتخابات سال 2024 آمریکا باز هم بدون حضور ترامپ برگزار شد. این مناظره با حضور ران دسانتیس فرماندار فلوریدا، نیکی هیلی سفیر پیشین آمریکا در سازمان ملل، بیوک راماسوامی تاجر و کاندیدای هندی تبار و کریس کریستی فرماندار سابق نیوجرسی در دانشگاه آلاباما برگزار شد. این مناظره که متمرکز بر شکاف عمیقی در خصوص سیاست خارجی بود. راماسوامی از کریستی و هیلی به دلیل رویکردهای جنگ طلبانه‌شون انتقاد کرد. رقبای او هم از او به خاطر مخالفتش در مورد حمایت آمریکا از اوکراین انتقاد کردند. خانم هیلی هم گفت باید مراقب کشورهایی بود که شعار مرگ بر آمریکا سر میدن. وقتی در سازمان ملل بودم هر روز با ایران سر و کار داشتم. اونها فقط زبان زور رو میفهمن. اونا وقتی شما تحریم ها رو علیهشون کاهش میدید جواب نمیدن. کاهش تحریمی که باعث میشه چین میلیاردها دلار به ایران بده که ایران هم ازش برای نیروهای نیابتیش استفاده کنه. اونا پاسخگو نمیشن وقتی شما 6 میلیارد دلار برای 5 گروگان میدید. این کار فقط باعث میشه که اونا به دنبال گروگان‌های بیشتر باشن. اونا پاسخگو نمیشن وقتی 140 بار به مردان و زنان ما در سوریه و عراق حمله میکنن و ما هیچ کاری جز چند تا شلیک کوچیک انجام نمیدیم. ما باید بهشون مشت بزنیم. این تنها چیزیه که بهش واکنش نشون میدن. اونم به این روش که به دنبال زیرساختاشون در سوریه و عراق برید. اون موقع است که اونا عقب نشینی میکنن. ببینید همه اینها با هم مرتبطن. روسیه در جنگ با اوکراین شکست خورده بود. پوتین به ضعیف‌ترین سطح خودش رسیده بود. اونا سن بازنشستگی رو به 65 سال افزایش دادن. روسیه پهباد از ایران گرفت و موشک از کره شمالی. تو این وضعیت دوست دیگش ایران، حماس، به اسرائیل حمله میکنه و آدم‌ها رو در روز تولد پوتین قصابی میکنه. حالا هیچ کسی خوشحالتر از پوتین نیست، چون تمام توجه آمریکا از اوکراین ناگهان به سمت اسرائیل رفت. تایوان میخواد به اوکراین کمک بکنه، چون اونا میدونن که اگه اوکراین برنده بشه، چین به تایوان حمله نمیکنه. اوکراینی‌ها هم میخوان به اسرائیلیا کمک کنن، چون اونا میدونن که اگه ایران پیروز بشه، پس روسیه است که پیروز شده. اینها همه به هم مرتبط هستن، اما چیزی که باعث همه این پیروزی‌ها میشه، یه آمریکای قویه، نه یه آمریکای ضعیف که جو بایدن به ما داده. آرش غفوری تحلیلگر مسائل آمریکا اینجا در استودیو با ماست. با اینکه فاصله زیادی داره، اگر اشتباه میکنم من اصلاح بکنه، احساس کردم که کریس کریستی از همه بهتر ظاهر شد دیشب. کریس کریستی خیلی خوب بود اتفاقا، برای اینکه شما وقتی مناظره رو میبرین که این استیج رو دستتون بگیرین و بتونین بقیه رو به واکنش وادارین. کاری که کریس کریستی کرد و البته آقای ران دسانتیس برخلاف مناظره قبلی، دو تا مناظره قبلی البته بهتره بگم که خانم نیکی خیلی خوب بود، این دفعه خانم نیکی در معرض حمله رقبا قرار گرفت. خوب نتونست مثل قبلا نشون بده خودش رو، چون خیلی تدافعی دفاعی بازی کرد، ولی آقای ران دسانتیس قشنگ برنامه داشت برای اینکه خانم نیکی رو ببره گوشه رینگ و موفق هم شد تقریبا تا حدی. چون رقیب اصلیش هم توی اون 4 نفر اونه دیگه. حالا ترامپ که با یک فاصله بسیار زیادی از همشون جلوتره. رقیب اصلیش همینه و این دو نفر اتفاقا چیز جالبشون اینه که اینا 2012 کاندیداهای تی پارتی بودن دیگه. 2010 که تی پارتی میاد مطرح میشه در آمریکا، 2012 همین خانم نیکی هیلی کاندیدای تی پارتی بود به عنوان فرماندار ایالت کارولینای جنوبی و آقای ران دسانتیس هم به عنوان نماینده فکر منطقه 6 فلوریدا بود که میشه شمال شرق فلوریدا، نماینده اونجا برای مجلس نمایندگان. آقای ران دسانتیس هم باز هم مورد حمایت تی پارتی قرار داشت و این دو نفری که یه زمانی در تی پارتی با هم همگام بودن امروز رقیب همدیگه هستن برای اینکه بتونن حالا یک کدومشون بتونه بره بالا که علیه آقای ترامپ اگر بتونه بازم موفق بشه که خب خیلی تو شک و شبهه فراوونه. آقای راماسوامی خیلی حالت بولی عملاً رفتار میکنه. مثل قبلش. چقدر
به نفعش بوده چقدر به ضررش. چون مثلا تو شبکه‌های اجتماعی همین لایو استریمی که روی یوتیوب داشت پخش می‌شد می‌دیدم خیلی ها رو از جمهوری خواهان و کلافه می‌کنه. خب خیلی کلافه کرد دیگه. وقتی در مناظره اول تقریبا خوب اومد اصلا خودش رو نشون داد، از مناظره دوم و سوم و این مناظره به بعد ایشون نتونسته به قول معروف خودش رو نظرسنجی ببره بالا و اتفاقا اومده پایین و اینم بخشش به خاطر همین واکنشی بوده که نسبت به رقبا داشته و آقای کریستی هم خب تو این مناظره خیلی ایشون رو مورد انتقاد قرار داد. خود خانم هلی و آقای دو سانتیس در مورد اینکه بولی می‌کنی و به همه برچسب میزنی و نه، ایشون به نظر من اصلا کلا دیگه مطرح نیست تو بازی. یعنی ما ولی استراتژیش رو عوض نمیکنه. برنامه‌اش همینه دیگه. برنامه‌اش یه جوری میخواد ترامپی باشه، کاری رو که ترامپ بکنه انجام بده، ولی خب اون تواناییش رو نداره. میگم الان دیگه ایشون واقعا فاکتور نیست. فاکتور اصلی همین دو نفر هستن و آقای کریستی هم که خوب ظاهر شد. و آقای کریستی اون چیزی که نقشی که میتونه ایفا بکنه اینه که توی نیو همشار که دومین ایالت هست که انتخابات توش برگزار میشه، یعنی اولین انتخابات به قول معروف ولی دومین، چون اولی کاکس در آیووا. در صورت توی نیو همشار که انتخابات برگزار میشه آقای کریستی اساسا خودش رو از آیووا کشیده بیرون، چون میدونه تو آیووا هیچ شانسی نداره. توی آیووا ترامپ الان اوله، آقای دو سانتیس دومه، خانم نیکی سوم. وقتی میریم توی نیو همشار آقای کریستی وارد بازی میشه، چند درصد از رأی‌های هر کدوم از اینا رو میتونه بگیره که اون موقع نفر دوم چه کسی خواهد بود، آقای دو سانتیس خواهد بود یا خانم نیکی خواهد بود و این تفاوت رأیشون چجوریه. یه تا حدی میتونه اونجا بازی بکنه، اگر هم که موفق نشه و بریم به نوادا و ساوت کارولاینا کلا از بازی میره بیرون. همین دو نفر میمونن با آقای ترامپ. در صورت باید ببینیم چه اتفاقی میفته. اجازه بدید بخشی از حرفای خود کریستی رو در مناظره دیشب بشنویم. ما 17 دقیقه است که داریم اینجا مناظره می‌کنیم. به جز صحبت‌های کوتاه شما در ابتدا، ما این سه نفر رو داریم که طوری رفتار می‌کنن که انگار مسابقه بین ما 4 نفره. نفر پنجم جرأت اومدن و ایستادن در اینجا رو نداره. اون کسیه که همونطور که شما گفتید در نظرسنجی‌ها جلوتره. با این حال ما این سه نفر رو داریم که ظاهراً دارن با ولدمورت رقابت می‌کنن، کسی که اسمش رو نمیبرن. اونها نمی‌خوان دربارش حرف بزنن. همچنان به آرش غفاری تحلیلگر مسائل آمریکا اینجا هستیم. میدونم که هر 4 نفرشون دلشون میخواست که ترامپ اونجا بود که مستقیم با او رو در رو میشدن، ولی واقعا هم انصافا از منظر ترامپ بخواد کسی نگاه کنه دلیلی نداره حضور پیدا کنه. فاصله یک اقیانوس بین او و ما. ولی فکر کنم چند ماه پیش بود که وقتی بحث مناظره شد با هم همینجا صحبت کردیم در مورد مناظره ها. اونجا بحث این بود که اگر آقای ترامپ بیاد و وقتی ایشون 50 خودش میگه دیگه، خیلی هم رک گفته و تو صادقانه هم گفته، میگه من 50% از جلو هم، حالا 50% که نه، کمتر از 50% بسته به ایالتم هست، ولی از نزدیکترین رقیبم جلو هستم. برای چی بیام خودم در معرض دعوای کسایی قرار بدم که هی بخوان منو مورد حمله قرار بدن؟ و اتفاقا این کسی رو که مورد حمله قرار میدن به عنوان کاندیدای فرانت رانر، یعنی کاندیدای پیشتاز، خود آقای ترامپ خواهد بود دیگه. و آقای ترامپ اینو میدونست و ترجیح داد که وارد بازی که به هر حال این بازی به نفعش نبود، با اینکه انقدر تلویزیون دوست داره، تصویر دوست داره، اینکه دوست داره توی معرض رسانه باشه، سعی کرد یه جوری دیگه جبران کنه. همین پریشب بود که توی برنامه شان هنتی بود و اونجا صحبت کرد و تو هر کدوم از این مناظرات هم یه برنامه‌ای واسه خودش می‌ذاشت دیگه. به هر حال ایشون تصمیم گرفت اینجوری بکنه و به نظرم استراتژی هوشمندانه هم بود برای ایشون. به اون مصاحبه شان هنتی اشاره کردی، یه نکته جنجالی که گفت که خیلی سر و صدا کرد. گفت هنتی ازش پرسید که شما که قرار نیست دیکتاتور بشید، گفت نه به جز روز اول. و کلی واکنش به همراه داشتش. خیلی هم سعی کرد هنیتی که بهش بگه که منظورت این نیست، از بهونه تکرار می‌کرد. آره یادمه. من واقعیتش تصور نمی‌کنم منظور ترامپ این بود که من می‌خوام دیکتاتوری عمل کنم. اون ریاکشن واقعیش بود، میگفت من میخوام در مورد مسئله بوردر، یعنی مرزهای جنوبی به خصوص که خیلی حساسیت داره روش، و کاری بود که در دوره اول ریاست جمهوریش هم کرد دیگه. و حالا ممکنه اخراج برخی از اتباعی که غیر مجاز هستن یا گذاشتن محدودیت برای ورود برخی از اتباع کشورهای مختلف، این کارا رو بکنه. اون کاری بود که قبلا کرده بود. منظورش این که به هر حال البته حزب دموکرات میتونه و باید اتفاقاً از منظر به قول معروف کمپینش رو این خیلی تمرکز بکنه و این کارم خواهد کرد. فرداش هم از طرف آقای بایدن ایمیل اومده بود، هم از طرف افرادی که توی لیست ایمیل، کسایی که ایمیل میفرستن به لیست ایمیل لیست های طرفداران دموکرات، افراد معروف، خیلی روی این تمرکز کردن که این گفتیم میخواد دیکتاتور بشه، این میخواد این کارو بکنه. ولی من از اون حرفش اینو نفهمید، یعنی در برداشتم این نبود که من میخوام دیکتاتور باشم. اون واکنش طبیعی بود از یه آدمی مثل ترامپ. یعنی
مثلا اگه آدمو کسی دیگه بود ممکن بود همچین حرفی رو ممکن نه که حتما همچین حرفی رو نمیزد، ولی آقای ترامپ دیگه بعضی موقع از این حرفا هم میزنه، ولی خب ضرر نداشته واسه هیچ وقت از این حرفایی که زده. این واکنش اخیر بایدن هم به نظرم جالبه که میگه اگر ترامپ نبود شاید منم وارد رقابت‌ها نمی‌شدم. چه پیامی میده به رای دهنده‌های دموکرات؟ این از این حرف آقای بایدن از این اگرهاییه که خب قابل اثبات و قابل ردم نیست و به هیچ ساینی ما قبلا نشون نداده بود آقای بایدن که نمیخواد دوباره کاندیدا بشه، چون شما اگر نخواین کاندیدا بشین باید ساینایی از خودتون نشون بدید. ولی حرفش این بود که میخواست از لحاظ بازم کمپینی میخواد انتخابات رو ببره به 4 سال گذشته، به انتخابات 2020 بگه که باز هم دعوای بین ترامپ و من. شما ممکنه منو دوست نداشته باشین، ممکنه من بهترین کاندیداتون نباشم، برای اون بخش‌های از حزب دموکرات که ناراضی‌اند از آقای بایدن، برای بخش‌های از آمریکایی‌های آفریقایی تبار که الان از آقای بایدن ناراضی‌اند. آقای بایدن می‌دونی که ما توی نظرسنجی‌ها آراش توی آمریکایی آفریقایی تبار، آراش توی لاتین تبارها به مراتب نسبت به قبل اومده پایین. 10%، 15% و 20% توی این گروه‌های جمعیتی اومده پایین که اینا گروهایی هستن که شما باعث پیروزی شما در انتخابات میشن. یعنی اگه مثلا آقای بایدن بیاد زیر 75% در میان آمریکایی آفریقایی تبار، انتخابات رو خواهد باخت. در مورد لاتین تبارها بیاد زیر 55-60% انتخابات رو خواهد باخت و اون رو میدونه. میخواد بگه من میدونم داستان چیه، حالا شما ممکن از من ناراضی باشین، ولی الان دعوای بین ترامپه که در تعریف آقای بایدن ترامپ یه آدم دیکتاتوره و خودخواهه که میخواد همه چی واسه خودش مهمه و تعریفی که آقای بایدن میکنه، حالا فرق از درست یا غلط من بهش کاری ندارم. و برای اینکه میخوام باهاش رقابت کنم شما حواستون باشه که اگر من نباشم این آدم رئیس جمهور میشه، برگردین دوباره مثل دفعه قبل به هر دلیلی به من رای بدین. و خیلی کوتاه اگه بگی الان پشت سر ما تصاویر زنده بیرون دادگاه نیویورک آقای ترامپ رو داریم میبینیم، دادگاه مربوط به پرونده کلاهبرداری. چقدر فکر میکنی که از طریق قضایی و دادگاه ممکنه سرنوشت ترامپ در انتخابات مشخص بشه؟ کریسی دیروز یه حرفی زد توی مناظره، اما واقعیتش اینه که کاندیدای حزب رقیب با 50-55% پیشتاز حزب رقیب بهتره بگم، رئیس جمهور پیشین، شما بخواید این آدم رو از طریق قضایی کاری بکنین که در انتخابات شرکت نکنه، خیلی نمیگم نشدنیه، ولی کاری به واقعا سخته و کاری که آقای ترامپ کرده اگر هر کسی دیگه مثل من و شما انجام داده بودیم الان زندان بودیم دیگه، رایت؟ درسته؟ ولی نمیدونم، احتمالاً کاری که اتفاقات این همه پرونده که داره، ولی آقای ترامپ زندان که نرفته، حالا به هر دلیل قوانین اونجوری که ممکنه برای بقیه کاربرد داشته باشه واسه ایشون نداره. دلیلش هم مشخصه، رئیس جمهور بوده، آدم بسیار معروفیه، کاندیدای حزب رقیب هم هست، کاندیدای پیشتازه، توی نظرسنجی هم از رئیس جمهور فعلی آراش بیشتره. خب سخته، خیلی سخت. ممنونم از شما آرش غفوری، تحلیلگر مسائل آمریکا. گزارشگر ویژه حقوق بشر سازمان ملل در افغانستان اعلام کرده دیوان کیفری بین‌المللی درباره نقض حقوق بشر به ویژه نقض حقوق زنان تحقیق میکنه. ریچارد بنت گفته نقض میثاق‌های بین‌المللی توسط طالبان زیر ذره‌بین این دادگاه قرار داره. او گفته برای گنجاندن آپارتاید جنسیتی در قوانین بین‌المللی به عنوان جنایت علیه بشریت راه درازی در پیش. دیروز عفو بین‌الملل هم از دادگاه کیفری بین‌المللی خواست تحقیق و رسیدگی به جنایات طالبان رو در مورد زنان، هزاره‌ها شیعیان و اقلیت‌های مذهبی تصریح کرده و در اولویت قرار بده. در همین حال جوزف بورل مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا هم حاکمیت طالبان رو آپارتاید جنسیتی و دیکتاتوری هولناک خونده. من فکر می‌کنم در سطح بین‌المللی افغانستان باید پاسخگو بشه. ما تا اینجا هم اشاره کردیم که دادگاه بین‌المللی کیفری داره تحقیق میکنه روی مورد افغانستان. همکارم خادم کریمی اینجا در استودیو به ما پیوسته. چقدر حرفا در این مورد به نظر تاثیرگذار میتونه باشه روی زمین بر عملکرد طالبان؟ خب واقعیتش اینه که عمودی که ریچارد بنت گفت، پروسه بررسمیت شناختن آپارتاید جنسیتی یک پروسه بسیار زمانبر و در عین حال نیازمند مذاکرات بسیار طولانی. به خاطر چی؟ به خاطر که اگر این به رسمیت شناخته شود در میثاق‌های بین‌المللی، باعث میشه که تمامی طرف‌هایی که به هر نوعی با طالبان
در ارتباط است اینا متخلف شناخته میشن، از جمله مثلا در رأس ایالات متحده یا همسایگان افغانستان. به این دلیل بسیار یک کاری پیچیده و دشوار و نیازمند زمان است. در 2 سال گذشته به نظر من زنان افغانستان پای زنان ایران آپارتای جنسیتی را به عنوان یک ترم در سطح بین الملل آوردن. با گفتگوها آغاز شد بر سر اینکه چطوری میشه ایران در میثاق‌های بین المللی آورد. اما خب پیچیده است و طالبان میره میفهمن. از جانب دیگه به همون ترتیبی که طالبان میفهمن که این کار سخت است، از جانب دیگه کوشش میکنن که به نوعی نشانه های بسیار خفیفی نشان میدن به جهان که ما یک حکومت نرمال و معتدل هستیم، با یک سری کارهای نمایشی مثل ارائه خدمات، تولید ویدیوهای تبلیغاتی یا ارائه هر چندگاه گزارش‌های مبنی بر اینکه در افغانستان امنیت است یا مواردی از این قبیل سعی میکنن خود یک حکومت نرمال جلوه بدن. اما به همون ترتیبی که ریچارد بنت گفت بسیار دشوار است که تصور کنیم به این زودی بتونه این ترم در میثاق‌های بین‌المللی راه پیدا کنه. ممنونم از تو خاتم کریمی، همکارم اینجا در استودیوی ما در واشنگتن دی سی. و ممنونم از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از آسمان غزه به پایان میبریم.